خلوف خلوف بچه ها رو بردیم خونه ببینن دارم میخورن. چرا بابا مگه همین الان شما قهوه نخوردین و نمیدونم فراپاچینو و کاپوچینو و به خاطر اینکه ما بعضی جاها خب اوپن هاوس که میرید چیز نیست گذاشتن مثلا دیگه حالا در حد وسط خودشون بعضی مثلا کیک و نوشابه میذارن بعضی ها مثلا اینطوری ببین چی رو مثلا درست کرده حالت مثلا اپتایزر بعضی ها مثلا ساندویچ کلاب کوچولو میذارن و خلاصه اینا ما هیچ وقت از اون نمیخوردیم بعد آخر سر اینو دیگه خیلی دیگه هیجان انگیز بود برداشتی اومدیم بالا ماشین یکی هم سارا تو جیبش میخواست بذاره جیب نداره برمیخوره خواست زحمت میکشن آدم میگن بیان ماه درست نخورده برو خب توضیح میخوای بدی این خونه رو در کل یا این خونه خب حالا الان بهتون نشون میدم ولی یه خونه خیلی بزرگه از نظر محله محله خوب جای خود خونه بده به خاطر اینکه سر کوچه است بغل خیابون اصلی خیلی صدای ماشین میاد یه ذره بالاترش هم میدونه مدرسه ابتداییه سر این خونه من کاتگوری بندی کردم به رسم و سیاق خودم عیالواریه بیشتر دیگه سیستمش اینه که شما بچه ها رو بیاری اینجا مدرسه برن پیاده بیان خونه توی حیات اینجا بازی کنن از این پلا بارا پایین برن و اینجا بتره کنن خونه رو تو بزرگ شن سیستم اینه اگر بعد برن خدا به خب حالا اصلا از بالا بذار شروع کنیم بعد پایینم بهتون نشون بدم این طبقه بالاه که بیشتر اتاقاش بالا یه دونه مثلا حالت نشیمن اینجا داره بعد یه دونه اتاق داره اتاقاش هم خیلی سایزش بزرگه هر کدوم یعنی در کل خونه خیلی بزرگیه این ساراه در حال لوپاشو خب دستشوی و حموم داریم و سه تا اتاق دیگه اینجا یعنی در واقع ما بالا چهار تا اتاق داریم یه دونم پایین ببینی اینا همه اتاقای خوبیه ولی مسترش خیلی بزرگه خیلی خیلی بزرگه این برم کمودشه کمودش هم خیلی بزرگه من این دفعه اوله میبینم چقدر بزرگه اونم بساط منه که اونجا گذاشتم اینم دستشویی مستره میگم اگر که مثلا آدم چهار تا بچه داشته باشه این خونه یه راحته واسه یه خانم آره دیگه مدرسه نزدیکه حیات داره ولی اینم پایین خونه است اون در ورودیه این داینینگ رومه با اینجا هم باز میبینی مثلا اینجا تو مهمون داری میشینی همش این ماشین بعد ببینی که رد میشه حالا الان هیچ کی رد نمیشه نه ولی خب ببین یه مثلا به اون بر وصل خیلی جدا نیست این برم قسمت فامیلی رومه و اینم آشپزخونه‌ش هم سایزش خیلی خوبه یه دونم اتاق اینجا داره اگه مثلا نخوای هی طبقه بالا بری و بیای این حرفا خیلی به درد کار ما نمیخوره ولی خونه خوبیه خدایش بریم خونه بعدی دوستان عزیز رسیدیم به خونه بعدی این خونه خب نسبت به سایزش خیلی قیمت بالایی گذاشته نسبت به سایزش یعنی مثلا خودش قیمت خونه تو رنج قیمت ما هست ولی سایزش کوچیکه نسبتاً حالا الان میریم توش میبینیم ولی ویوی خیلی خوبی داره این بیرونشه این گاراژشه بعد معلوم هم هست که طرف یه ریمادل حسابی کرده جی جی جینگ میبرم عقب بذاری کیفیت میافته خب آقا وارد که میشی یه دونه البته این آفیس ها چون کمد نداره ولی خب توش تخت گذاشته با یه ویوی خفن مواجه میشی جلوت اینجا دستشویه حالا بعد بالا رو هم میبریم بهتون نشون میدیم این چیه بی خودی؟ اتاق شیشه ای برای تصمیم گیری داوراه اتاق شیشه ای او این پایینو چه خوب حالا اونجا رو هم چقدر کار داره جاهای مختلف هم بهتون نشون بده او پس این لیوینگ روم علکیه یه جورایی
خونه در واقع یه چند تا پله بالاتر شروع میشه. آره آره آره. اول برم پایین. وای اینجا سرت میگیره ها علی به پا. با این قد رشیدت عزیزم. او چرا اینجا اینقدر سقفش پایینه؟ این دست من درد نمیخوره برای ما جی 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 جینگ سارا رو چی؟ سارا اپروف کرد. او دوستان عزیز همکنون من تا حالا ندیده بودم که بکسپلش آشپزخونه کسی شیشه باشه و مثلا ویو داشته باشی. کدوم یخچالشه به نظرتون؟ اینه؟ نه؟ اینه لابو. خب دوباره یه طبق وای تظاهراته. هر جور میخوام فیلم بگیرم که میخوام آدم نباشه آدم یه هست. یه چیزی بگم تو فیلم بگو چی؟ این چه بامزه راست میگه. تیوی نداری ولی تیوی داری. خوراک من اتفاقا این بیس انتفاقی من اینجوری کردم دستم میخورد به سخت اینجوری نه ها اینجوری آره تو باید دلشی من که اصلا بخار برای همین من اسمی کنم یه ذره ما بهتره سریع تر بریم بارشون خراب شد بریم من دادم نشون این سفت با نمیشه هی هر دفعه این ناخونه تو بردبخش همین یه رفتیم آقا اینا هنوز میخوان دونه دونه کابینت ها رو باز کنن. بای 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 قرار من چه آدم گرمه میشم هر جا آدم میبینم سریع فرار. خودتونه یه دونه خونه اومدین دیدین که سارا میگفت اینجا شبیه گالریه و اینا هی طبقه بود و اینا حالا الان یه ذره از چیزاشو میذارم متوجهش این کدومه. خونه از اونجا که میرفتی اونورتر بود توی یه دونه حالت شهرکتوریه. یه دونه خونه دیگه الان اومده همینجا که اومدیم اونو ببینیم که این به نظر حالا از رو عکساشو نمیدونم نقشاشو اینه که من میدیدم به نظر بهتر میومد. قشنگ یه درایوی خیلی دراز داره مهمونات میتونن پارک کنن. اون یکی اصلا اینطوری نبود یعنی مشکل جا پارک پیدا میکرد. گیت ده آره شهرکش گیت داره ولی اینجا هم که من قطعا گیت میذارم من هر جا میرم اگه یه ذره چیزش دراز باشه میگم گیت میذارم. من میگم اینجا هم یه گیت ده دوباره یه سکیوریتی اوپا چقدر خلوته ولی نسبت به اون یکی همه رفتن اونو ببینن قشنگه. نقشش یکم از نظر اینجاش که اینطوری بود اونم پله داشت یه دونه بعد آشپزخونه عین اونه آره هی بی خودی پله پله چرا این باره. ما چون با خانم یه صحبت کردیم اونجا واسه بود من آشپزخونه رو دوباره بعد بهتون نشون میدم ولی الان فرض کنیم ما دوباره از در وارد شدیم حالا بریم این ور سمت اتاقا. گفت که کلا خونه فلته یعنی چیز نداره چی میگن طبقه نداره که خب خیلی خوبه. این مسترش او چه مستر بزرگی داره دقت کردی من وارد هر مستری میشم همینو میگم اینم واکین کلازتشه اینم دستشویی very good. خیلی کارا نداره ولی یه بدی که داره اینه که مثلا از پنجره های اصلی خونه که نگاه میکنی
مثلا خیابونه، یعنی ملتی که از تو خیابون رد میشن از اونجا میبینی. مثلا من دوست دارم حیات خونه پشت خونه باشه و پنجره های اصلی، نه رو به خیابون جلوی خونه، چون پشت خونه معمولا دیگه مثلا حیات یا دیگه خیابون نیست. بعد این مثلا جای اصلی خونم که اگه بخوای بشینی و مهمون دعوت کنی و فلان و اینا اینجاست. و as a team we fully inspect so that you have all the information up front. There are a couple of agents who don't do that, so then you have to come in with an inspection contingency. But in this competitive market, yes, you have to be non-contingent. بعد نبود به نظر من. ببین تو کدوم خونه رو گفتی بد بود تا الان که ما رو که فیلم نگرفتیم. به نظر من اگه بد و خوب بذاری کلن، یعنی یک بد بذاریم کتگوری بد یکی خوب، این جزء خوباست. ولی به نظرم اونجوری نیست که آدم عاشقش بشه و مثل اون اولیه که تو ولاگ دیدی. خب میتونیم یه کاری بکنیم از این به بعد. چی؟ رای بدیم، نمره بدیم به خونه ها. از ده؟ از یک تا ده. از یک تا ده. آره من به این خونه میدم 6.5. من خواستم بدم 6.5. واقعا میگی؟ فکر کردم تو می‌خواستی بدی 10 مثلا. نه من می‌خواستم بگم 6.5. خودت چم میدی؟ منم فکر می‌کنم 6 بدم. 6 بدم. بعد دیگه جزء خوبا بود؟ خوب. با نمره 6. دیگه وقتی 6 6 یعنی فیل. نه دیگه نه. نه پس میدم دیگه. 7. آه 7 نمیدم نه. بده هفت نمیدم. شاید حیات درست حسابی نداره. زیر 5 به نظر من بده، بالای 5 به نظر من خب میره جزو خوبا دیگه. نقشش هم یکم همچین. بعد اینجا چون که تو شهرکه یه چی میگن پول شارژ ماهانه حدود 400 دلار هم دوباره داره که مثلا برای گیتشه و این بیروناشو مثلا قشنگ درست میکنن و اینا. ولی بریم خونه بعدی. مثلا سقفش ببین قسمت اینجا چقدر بلنده. سقف سالن فوتباله. آره. بعد ما 2 ساعت داشتیم دنبال آشپزخونه میگشتیم. نه دیگه. به خدا من اول فکر کردم اینه. بعد گفتم نه بابا این که نیست قطعا. بعد اومدیم این وردیدیم نه اینجا هم نیست. بعد دوباره رفتم این ور دیدم اینجاست. برای خودش توی سوراخیه آشپزخونه. بچه به نظرم بالا نریم دیگه. منم موافقم. بریم به خونه بعدی برسیم. آره ولش کن. شما هم ندیده بگیرین. میخوایم به بقیه خوبا برسیم. ببین الان داشتیم میگفتیم که این کسایی که واقعا با بچه ما رفتیم مثلا یکی دوتا که خونه دیدیم، یه خانم و آقا بودن با یه دونه بچه بغلی و یه دونه بچه کوچولو که دنبالشون میدوید. بعد اینا رو مثلا تو 3 تا خونه ما پشت سر هم دیدیم که نزدیک هم بودن. بعد گفتم وای ولی ببین چقدر سخته با بچه اومدن خونه دیدن و اینا، بخاطر اینکه هی بچه ها رو به صندلی بس کن سوار کن، اون یکی آقا ندو نکن، بعد جیش داره غذا میخواد خسته میشه، مثلا چقدر سخته و اینا. بعد سارا میگفتش که خب بابا بذارم میشه بیبی سیتر. گفتم اولا که الان آخر هفته است بیبی سیتر کجا بود، بعدم نمیشه که بیبی سیتر بده. همینجوری بحث ادامه داشت پیدا میکرد و اینا. اول به این نتیجه رسیدیم که خب اصلا چقدر سخته با اصلا بی خیال بچه و اینا. بعد گفتم خب آدم میده به خواهرش میده به مادرش. دار رو گفت نه اصلا من حساب نکن فلان این حرفا. بعد رو زدیم به خاطرات قدیمی. خاله من خب سارا اولین بچه یعنی اولین بچه بود دیگه. خب بعد اولین بچه خانواده کلا اولین نوه اولین نتیجه همه اولی بوده. بعد خاله ما که از مامانم یه سال کوچیک‌تره سارا رو میگرفته، من اینو شنیدم، میبرده موهاشو کوتاه میکرده، بعد نه خوشگلا مثلا اون چیزی که بلد بوده دیگه، یه جورایی گن میزده به موهای سارا. بعد مامانم دعواش میکرده، بعد میگفته به تو چه به مامان، تو چی کار داری؟ وای یعنی تو تصور خیلی جدی فیلم بزنی. گفتم به تو چه؟ بعد این بر علی تو بگو چی گفتی؟ بعد من گفتم اینکه خوبه تو موهاتو کوتاه میکرد، من خالم منو میگیره فول آرایش میکرد، آرایش عروس در 3 سالگی عکساش هست، حالا باید پیدا کنه خودش داره با لاک و گلسر و ریمل و ماتیک و اینا. منم دارم میخندم اینجوری، همه خودشون هم دارم میخندن، میگم وا از این بازم این خوبه. اگه پیدا نکرد بعد الان انجام بده این کارو. آره میتونه خود عکسش پیدا کنه علی. آره گفت به حتما دنبالش هست که پیدا کنه. گفت بعد بذاری بعدی تو پیجت. کامنت بذارین بگین عکسای بچگی علی که عروس شده بوده رو میخواد. وای عروس. یادم رفت.
خب من بچه اول بودم دیگه. حالا متوجه شدین سارا بچه اول بوده دوباره تکرار. من بگم بهتون دوباره. و مامان من خب مثلا خیلی بلد هم نبوده، مثل اینکه اینجوری که مشخصه یوتیوب اینا نبود. 22 خیلی دیگه کوچیکه. فکر کنم وایسا آره 22 سالش بوده. از این گل سرا که صد درصد کلاتو کنبری از این گل سرا. آره دیگه از اینا هم موقع مول بوده اینجاشو میزد من چیز میکرد از اینا برم داشته میزده به دماغ من، مثلا داشته به من بازی میگرده این گذرده به دماغ من، من شروع میکرم گریه ار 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 مامانم تعجب میکرد این چرا گریه میکنم من داشت بازی میکنم این گریه میکنم این دماغ واسه همین قبل از علی چی میخوای بگی؟ علی چی میخوای بگی؟ دراز شده بود وای فکر کن جوانی اول. آره من که یادم نمیاد ولی شنیدم یه دفعه هم دست جایی من ارده بودن همون من داشتم تلف میشدم. آره او به خاطر چیز بخار گرفته اونجا رو بعد دیگه آره هر اکسپریمنتی داشتن من نگفتم، من این چیزاشون رو نگفتم ولی الان حس میکنم یه سری اتفاقاتی تو کودکی مفتاد. چی میگی علی تو؟ نه به من شخصا این برای من اینا پیش اومده. آه فکرم مثلا میگی اثرش رو من مونده یادم نمیاد. آن فقط یه چیزی یادم میاد حالا حوصلتون رو سر نره. من این ابروم که شکسته نمیدونم گفتم یا نه، بعد یه فامیلی دکتر داشتیم همون شب هم خونهشون مهمونی دعوت بودیم دیگه، این با خون و اینا ما رو برداشتن بردن، چون من رفتم تو میز شیشه‌ای و داشتم فوتبال بازی کردم تو خونه. یعنی با رفتیم اونجا همین دوست بابام گفت خب بیا ببریمش مطب، من اینو یه دقیقه زمان جنگم بود اینو چیزش کنم بخیه بزنم. بعد اینش یادمه 3 سالم بود قشنگ اینجوری کرد گفت متی به بابا، اسم بابای من متیه، گفت متی بابا چرا حالا دو تا سوزن میخوام بزنم بخیه بزنم ببخشید بیهوش کنم، خب همینم بخیه میزنم. بابام گفت باشه زمان یعنی بیهس کنم زمان جنگ بیهسی هیچ دارویی پیدا نمیشه چون همه رو میفرستادن برای این کسایی که مثلا بیشتر احتیاج دارن. دقیقاً یادم دست و پامو گرفتن بدون بیهسی بخیه زدن ابرومو و اون 3 سال اون دقیقاً اون صحنه‌ای که من خوابیده بودم الان اون تای ذهنمه. گفت متی من 4 تا میخوام بزنم همینم میزنم یه بوز از آقای نوروزی مازراتی مالی که خانم آقایان مازراتی مال منه. یه پری تو حرف خودش خوشنامه یه سری چیزا از سر میزنی علی تو گرسنته از صبح داری گندم چالونه میخوری این علی خب گوش کن الان 2 روزه امروز روز دومه که وقتی ما میخوایم از خونه بیام بریم خونه ببینیم یه مش آجیل میریزه تو جیبش. بعد تز جدیده گفت آره اینا رو برداشت و ما خندیدیم و اینا گفت آخه به خاطر اینکه نمیخوام این وسطش که گشنم میشه مثلا بتونم اینا رو بخورم. هنو به خونه اول نرسیده بودیم گفت من آجیلام تموم شد برگردیم. امروز هم من میحالتش نه ولی امروز تو خونه هایی که همینجوری چیز میکردیم همش علی این چیزا. نه آخه من گرسنه میشه چون صدف که فوتوسنتزی کلن اون غذا نمیخوره، ما مثلا میایم 400 دفعه بیرونیم، من خدایی شکم گرسنه میشه. گفتم آقا یه چیزی ببرم موز در مثلا دیروزم موزم داشتیم یکم آجیل که من زیاد فشار نیاد فشارم نیفته. ما داریم پرواز میکنیم این اگه نمیبینین من بهتون میگم خیلی سخته نشستم وقتی صدف میرونه رانندگی خیلی بد میکنه. آره آره تو خوبی دوتا شدن باد ببین همو میبینن وولف بک. ببین این خونه یکی از خونه هایی که ما خیلی دلمون میخواست بیایم ببینیم توشو به خاطر اینکه حالا جاش خوبه و نمیدونم فلان اینا، ولی قیمتی که گذاشته به نظر ما خیلی پایین تر از چیزیه که باید باشه. حالا خدا میدونه که این خونه واقعا چند بره، ولی حالا بریم توشو ببینیم دیگه. این ویوه این برش هم خوشگله، زمین خیلی بزرگی داره توش هم خیلی بزرگه. کسی نپوشیده از اون چقدر ستون داره. ببین در که بازه صدا میاد، آشپزخونش هم اون وری که حالا بهتون نشون میدم، ولی بذار اول بریم بیرون در باشه
صدا میاد دیگه. ولی حیاتش هم خوشگله. ببین اونجاشون اتوبانه دیگه، میبینی؟ یه چیز میگفت اینجا رو ریمادل کرده. ولی این حجم از ستون رو واقعا من نمیدونم. بای خانمه داره میگه اینجا صف بسته بودن قبل از اینکه شما بیاین. دروغم نمیگه مطمئنه، چون ما که الان داشتیم پارک میکردیم بیاییم خیلی داشتن سوار ماشینشون میشدن که برن. ولی خونه مثلا نور و ایناش خوبه ها. شاید برای همین قیمتشو کم گذاشته نه؟ خاطر این صدا و اینا. مثلا این خونه اگه یه ذره دورتر از اتوبان بود خب خیلی فرق میکرد. بریم اتاقش هم ببینیم بالا. وا خب این الان بخوره تو مغز من کی پاسخگوه؟ دینگ. وا یکی هم چند تام اینجاست. مردم آزاریه بکنم یه اومدی دنگ بخوره تو مغزه. پول داریم حالا از اینجا هم میتونیم ببینیم پایینو. خونه اتفاقا خوبیه به نظر من. درسته یه سرشتاش خب سلیقه ما نیست واقعا. این دوتا لوستر چرا این بره؟ این گذاشته گوشه یارو میبینی؟ دو تا لوستر بی خودی این و بجای اینکه وسط باشه. خب فهمیدی چی شد؟ این خونه رو الکی نذاشته این قیمتی که گذاشته، یعنی ما فکر میکردیم چقدر ارزون گذاشته و اینا، ولی بی خودی نذاشته به خاطر اینکه یک مشکل موریانه داره که البته مشکل موریانه توی خونه های اینجا خیلی چیز عجیبی نیست. خونه ها قدیمی موریانه میخوره یا بعد درست کنی یا خودشون درست میکنن. یکی دیگه این که این صدای اتوبان خانومه که مثلا مشاور املاک فروشنده است میگفتش که تازه الان خوبه، در رو ببندی صدا نمیاد، ولی خب بخوای در رو باز کنی هوا بیاد، هوا و صدا و اینا خیلی میاد. مثلا بیرون اگه بخوای بشین اینا. و مثلا که اون بره خونه هم که روی کوهه اون پایینش یه ریتینینگ والو گفت، ما نمیدونم یه چیزی گفت خراب نه گفتش که اون بر مور یه سری چیزایی داره یه داستانی هم خب بیرون که مثلا میتونیم بپرسیم ازش. و خب یه سری چیزاش هم هست که سلیقه‌ای این ستونا و مثلا اینا باید باشه. علی میگه که این خونه رو اگه همین قیمت واقعا بده یه ذره بیشتر من میخرم مثلا اوکیه. سارا چی میگه؟ میگه من در موردش خیلی فکر چون که این همه چی این خونه رو میشه عوض کرد مثلا حتی با این قیمتی که داره این مشکلاتی که میگن بالاخره چیز حل نشدنی نیست. صدای هایوی رو نمیشه عوض کرد. آخه حالا دلیل من هم اینه به خاطر اینکه شما تو این مارکتی که الان ما داریم میگردیم یه همچین فضا و عمارتی اصلا یه چیز غیرعادی بود. ولی فکر فروشش هم باید بکنی چون موقعی که بخوای بفروشی بقیه هم میان دوباره همین ایرادا رو میگیرن. ببین اگه مارکت مثل الان بمونه و الان باشه، من اگه دو ماه دیگه اینو بفروشم مهم من چرا اینجوری شده با سود میفروشم چون فوق‌العاده عجیب غریبه. اگه همینجوری داره میره یه چیز غیرعادی و انقدر عده زیاده وقتی میاد یارو گفت من صف وایساده بودم ببین یعنی یکم غیرعادیه. ولی بله ممکنه مارکت بیاد پایین. نه حالا خب قطعا بریم بیرون نمره بدیم. ببین من نمره 8 بهش میدادم با این قیمت. ببین ما تمام پارامترها قرار شد قیمت این باشه یکم بالاتر. عزیز من به اون خونه 8 میدادم با این قیمت. تو خوشت اومده با این قیمت؟ من به این خونه 4 میدم به خاطر به خدا همه ایرادایی که داره
ولی خرج بشه، درست بشه، تا 8 این خونه میرسه در بهترین حالت. به خاطر اینکه اون دو نمره رو به خاطر صدای هایوی که من کم کردم تو هیچ کارش نمیتونی بکنی. ولی اگه همه چیشو درست کنی، توشو بکوبی، دوباره همه رو خوشگل کنی و فلان، این خونه تا نمیخواد. اون بابا ستوناش، اون کفش، این پارامتر مهمه برای خ... با این قیمت، اما هم بازم تاکید میکنم با این قیمت یا یه کم بالاتر، این خیلی، چون میدونم بیشتر از این میره. هلو، در نتیجه من این نمره رو میدم. خب تو بگو. من 5 میخواستم بدم واسه. 5 میخواستم. خب آقا، به نسبت اون که 6.5 میدم. 5. دستم درد گرفت. مناسب باشه. وای ابل. بده من بگیرم. خب این که تریپ هزار یکیش. ببین ما اومدیم برام توی خونه دیگه. آره ببین نگاه کن. اوکی بذار بهتون نشون بدم. یه درایو به یه خیلی بلند داره، این کلش مال این خونه است. فقط میای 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 میرسی به این دره. خب این در رو میری تو اینجوری، بیا ببین وارد حیات که میشی چقدر خوشگله. خدا وای، درختای سمبالا مثل مرد علی. خب آره دیگه، تو خیلی ازم بزرگتری. اصلا من از اولم عاشق این جذبه مرد پختگی تو شدم. ولی بامزه بودم، من خوشم اومد. خدا آره همون این حیاتته. وای ببین چقدر روز داره علی که تو دوست داری. چقدر خوشگلی روزا. وای اونو تازه نقطه روز منم اگه اضافه بشه میخوام بیا اونا داره گنجه میده. چقدر بامزه است این آبشار طلا. نه ببین این از همون روزا نیست که مامان داره، خیلی هم بهش مفتخره. خوشگلی اینم یه دونه استوریجه. حالا ما بدو بدو چقدر بزرگه حیاتش. حالا تو ول کن دیگه، تو نمیشه که. حوض من ندیدم یا اشتباه کردم؟ حوض باید بذاره قطعا توی این حیات. آره یه حوض کم داره. خب حالا بریم تو. اینو من آردی خوشم اومده اصلا قبل از اینکه توشو ببینم. ببین راجب کرکتر که دوست صحبت میکردیم، بودم کرکتر چیه؟ میگم همین، چون من نمیدونم چیه. این چی باید در بیاریم؟ خب توش حالا خیلی چشمگیر نیست واقعا، اگه بخوای، چون این خوره قدیمی مدلش، مثلا این پنجره و آشپزخونه و آره در رو بیا خوبه، کار داره دیگه، ولی درست میشه. خب اونورم مثل رستوران گاز و ایناش. So it was built in 1964 and still original owner. Oh wow. Oh nice. Yes. So every That's a good thing. Yes. Everything you see outside they planted. ببین اینجا هم. Oh. Another one? Another yard? اوه من نمیدونم اگه از اون بر دور بزنی بیا این حیات ادامه داره. Very well. Then they take yes. ایول میگه صاحباش سال 1960 اینا اینجا رو ساختن و خودشون هم هنوز توش زندگی میکنن و الان هم 90 سالشونه. اینجا دستشویه و حتی میدونی. خب بعدیش اینه که این قسمت خونه کاملا جداست از اون بر، فقط از آشپزخونه اینا به هم وصل میشه. فکر نکنم مثلا هیچ وقت از اینجا استفاده کنه آدم. اون بر خیلی سایزش خوبه ولی خب سقفش کوتاه بود. حالا مثلا بالا رو هم ببینیم. بیرون این خونه از توش خیلی بهتره به نظر من. اوه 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 اینجا رو. واو چقدر بزرگه. جون میده واسه کار من. قشنگ حسابی اینجا جون میده برای کار من. ولی خب مثلا این خیلی دیگه کوچولوه به عنوان اتاق. خب سویه ما شده اصلا این
اینم دستشویی. برو ببین اونا اون اتاق خیلی بزرگه. مسترم اینو. دیگه یکی از اینا میتونه بشه. اصلا این خوبه چون دستشویی هم داره. آره. ولی خب این که کلن هیچ اتاقی پایین نداره چون تو همیشه باید پله بری دیگه، نمیشه فقط مثلا خوشش اومده. آره گفتم تازه نه برای کار ما. ببین این خونه الان کار داره ولی نقشش به اون چیزی که ما دوست داریم که صرف منظره، من خودم این داستان کرکتر رو این برنامه ها سارام که یه تیکه کوچیک فقط دوست داره. ولی ببین تو اینو در نظر نگرفتی که داینینگ روم و فرمال لیوینگ روم کاملا یه بره بقیه یه بر. خب من همینو میگم دقیقا همون چیزی که ما نمیخوایم. کانترکتور بیاد شاید بشه، یعنی کل مثلا آشپزخونه رو جاشو عوض کنی. ببین خونه ارزونی نیست، خونه ارزونی نیست، فکر نکن خیلی نسبت به خودش. نه نمیگم، یعنی مثلا منظورم نسبت به خودش جای دیگه خرج اضافه نداره. قیمتشو باید بدونم بعد من نمره بدم چون نمیدونم الان قیمتشو. چون بعضی خونه ها مثلا به نسبت کاری که دارن خب ارزون تر، آدم میگه اوکی نداره ارزون تر میخرم ولی درستش میکنم، ولی این اونقدی ارزون تر نیست که فکر کنی. ولی خب بیرونش خیلی باحاله. خب بفرمایین من بگم امتیازاتونو بگم. ببین من فکر میکنم این خونه که دیدیم نسبت به قیمتی که الان گذاشته اگر یکم بالاتر بره من امتیاز 8 رو به اینم میدم، 8 و نیم رو بهش میدم چون همه چیش خوب. خب شما بگو. تموم شد حرفه؟ آره فقط حالا دیگه همین دیگه، قیمت خیلی مهمه میگم الان، اگه همچین چیزیه یه کم بالاتر باشه توی مارکت این خیلی سالم و خوب. بفرمایید. به نظر من قیمتش براش بالاست، به نظر من، یعنی به نظرم این خونه کمتر از این چیزی که گذاشته حتی میارزه، ولی خب این مارکت افتضاحه فلان بیسار همه چی مثلا بالاتر میره، ولی با همه این احوال و توش کار داره که چون الان ایجنته داشت میگفت میتونین همسایه آشپزخونه رو جاشو عوض کرده گذاشته اون بر، این دیوار اون بینو برداشته این بر اون بر که از هم جدا بودن به هم وصل کرده. خب اینا همه خرجه دیگه، ولی خب بیرونش خوشگله. من با همه اینا بهش 7 میدم و چون سقفش تقریبا کوتاست فکر میکنم اگه توش خرج کنی تا 9 برسه، ولی چون سقف کوتاه خونه ای هم نبود که بخوای سقف رو بلند کنی، نه دیگه اصلا میره توی فازه دیگه. نه شو اصلا کلان دو طبقه 6.5 میدم، فکر میکنم این تا مثلا 8.5-9 میاد بالا، ولی خب بیرونش خوشگله. بیرون خیلی قشنگی به قول بچه جاش خیلی خوبه، جاش خوبه، خیلی پرایویسیش به نظر من خوبه، دسترسیش، ولی خب یکم توش قدیمی بود دیگه، دیدیم تو فیلم. سارا جان بفرم. منم یادش نمیاد نه دارم حساب کتاب میکنم الکی که آدم نمونه نمیده عزیز من. منم با 6.25 تا 6.75 با همین شرایط دیگه اصلا. خب 6.5 بده خودتو راحت کن با نمیتونم توشو درست کنیم تا چند میاد بالا. به نظر من اونو نگو، شرایط عزیزشو بگو چون اونو درست کنی که نمیدونم آخه بعضیا مثلا حتی درستش هم بکنی بازم 10 نمیشه، مثل خونه بغل هایبیه. نه همینو می‌خواستم بگم، صدای هایبیه هیچ همش فقط همون چیزایی که من می‌خوام بگم و سارا هم می‌خواد بگه همون چیزی میشه. آنجل دور بزنه. خب این که اون مشکل هایبیه که نداره، گفتش ستونو میشه برداشت تاق و فلان کردی، نه خب خیلی تغییر می‌کنه یه آیلند اون وسطش بذاری. آره آره. ولی به نظرم الان با این شرایط و این پرایس نمره بدیم شاید یکم فرتر. نه من نظرم عوض شد، بیشتر میدیم. آره هفتاد هفتاد رو بده خیلی ها، یعنی 12. ببین از نظر محل خوبیه، از نظر لوکیشن خود خونه خیلی خوبه به خاطر اینکه خیلی پرایوته، فقط یه دونه همسایه داره اونم مثلا باز دورتره، نمیدونم همه اینا حیات خیلی خوشگل. خب اینجور چیزا رو درخت 100 ساله رو تو نمیتونی برداری بیاری اگه نباشه مثلا، اینا همه هست. ولی بعد ببینیم دیگه، امروز دیگه ساعت 4 و ما خونه دیدنمون تموم شد. کجا داریم میریم شما؟ ببینیم
داریم بیریم چلو کباب بزنیم به افتخار امروز. و خیلی جالبه اتفاقا علی داشت میگفت همیشه ما میریم مثلا از ساعت 12:01 شروع میکنیم تا ساعت 4 که این اوپن هاوس ها هست، همیشه آخرین خونه بهترینه. همیشه تا حالا اینجوری شده. الان ببینی همیشه آخریش احتمالاً. اینم به نظر من از همه اونه که امروز دیدیم بهتر بود. خلاصه که اینطوری ما میریم و حالا شدم تو چلو کباب نه دیگه ما میریم شما رو بعد ببینیم. فعلا خدافظ.